سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با خواص آویشن و تأثیرات این گیاه بر پروستات مطالبی رو با شما در میون بذاریم. آویشن یک گیاه متعلق به خانواده نعناست که در مصر باستان برای درمان بوی بد دهان استفاده می‌شد. همینطور در یونان باستان از آن به عنوان بخور در معابد استفاده می‌شد و آن را به آب حمام هم اضافه می‌کردند. رومی ها از آویشن کوهی به عنوان یک طعم دهنده برای پنیر و نوشیدنی های الکلی استفاده می کردند. همینطور بقراط از آویشن برای درمان بیماری های تنفسی استفاده می کرد. در واقع طبع آویشن گرم و خشکه. امروزه آویشن به شکل آویشن تازه و آویشن خشک، چای و دمنوش آویشن، روغن آویشن و عرق آویشن استفاده میشه. آویشن حاوی مقادیر بالای تیمول که خواص ضد عفونی کننده داره و کاراکرول که خواص ضد باکتریایی داره رو در خود ذخیره کرده. محققان یونانی بیان میکنند که آویشن فعالیت سلولهای سرطانی وابسته به هورمون رو در رحم و پروستات کاهش میده. پژوهشگران همچنین پیشنهاد میکنند که رژیم غذایی غنی شده با عسل و آویشن ممکنه به طور قابل توجهی خطر ابتلا به سرطان سینه، پروستات و دستگاه گوارش رو کاهش بده. تحقیقات مدرن علمی ثابت کرده که عصاره هیدروالکلی گیاه آویشن دارای ترکیباتی است که در ممانعت از اختلالات رشد و تمایز سلول و نیز سرطان ایفای نقش می‌نماید. لذا در این پژوهش نوعی سرطانزای شیمیایی بر وزن و خصوصیات هیستوپاتولوژی پروستات موش‌های صحرایی مورد بررسی قرار گرفته. در این تحقیق تجربی پس از الغای بیهوشی و عمل جراحی تزریق مستقیم به غده پروستات انجام شد و پس از گذشت 10 روز موش‌های دریافت کننده مقادیر مختلف آویشن به صورت 2 روز در میان و تا پایان روز 20 تزریق درون سواقی آویشن رو دریافت کردند. در گروه کنترل تزریق درونی به مقادیر 100، 500 و 1000 میلی گرم از عصاره آویشن در مقایسه با گروه کنترل انجام شد و تحقیقات نشان داد وزن پروستات به شکل معنیداری کاهش یافت. گروه‌های دریافت کننده 100 و 500 میلی گرم از عصاره در مقایسه با گروه نرمال اختلاف پاتولوژیکی نداشتند. گروه کنترل وقوع متاپلاژی، دیسپلاژی و کارسینوم رو در پروستات نمایان ساخت، در حالی که در گروه دریافت کننده 1000 میلی گرم از عصاره دیسپلازی و کارسینوم مشاهده نشد. نتیجه این که به نظر عصاره هیدروالکلی آویشن رشد غیر طبیعی ضایعات پیش سرطانی رو در پروستات موش‌های صحرایی مهار می کند. به شکل کلی برای درمان پروستات بیشتر مصرف مواد غذایی و گیاهانی که دارای خواص آنتی اکسیدانی هستند پیشنهاد میشه. آویشن پروستات رو کنترل و میتونه با وجود خواص آنتی اکسیدانی در پیشگیری از بزرگی و سرطان پروستات تاثیرگذار باشه. از خواص دیگر آویشن میتوان خاصیت جلوگیری از آلودگی مواد غذایی در آلایش صدایی از مواد غذایی که آلوده شدن نیز نام برد. با اضافه کردن آویشن به وعده‌های غذایی خودتون میتونید خطر ابتلا به مسمومیت غذایی در اثر استفاده از غذاهای آلوده و مسموم رو کمتر کنید. با اضافه کردن آویشن تازه به سالادها و سبزیجات خام این سالم نگه می‌دارید و با اطمینان بیشتری آنها را مصرف می‌کنید. ترکیبات با مزه تلخ آویشن میتونه به هضم غذا کمک کنه. بنابراین اگه دچار نفخ، سنگینی و گرفتگی در معده هستید، بعد از وعده غذایی مقداری آویشن مصرف کنید. بدین صورت که مقداری آویشن خشک شده رو در یک فنجان گذاشته و سپس مقداری آب جوش روی آن بریزید و در انتها روی فنجان درب بگذارید تا به مدت 5 الی 10 دقیقه دم بکشه. بعد از 2 وعده اصلی غذایی در طی روز 1 فنجان دم کرده آویشن بنوشید. البته دقت کنید نباید بیشتر از 3 هفته این کار را ادامه دهید. همینطور از دیگر خواص آویشن میتوان کنترل فشار خون را نام برد. دمنوش آویشن دارای تمامی خواص گیاه آویشن و برای هضم غذا، از بین بردن دلدرد و نفخ عالی عمل میکنه. همچنین دمنوش آویشن در سرماخوردگی، سرفه و خلط سینه هم موثره.
در زمان خستگی، استرس یا بیخوابی میتونید با یک فنجان دمنوش آویشن خواب راحتی رو تجربه کنید. برای میل کردن این دمنوش و استفاده از خواص آویشن و فشار خون باید ابتدا مقداری آویشن خشک شده رو درون قوری آب جوش بریزید و بگذارید روی حرارت غیر مستقیم دم بکشد. اگه از طعم آویشن به تنهایی لذت نمیبرید میتوانید در هنگام دم کردن چای سیاه مقدار آویشن درون آن بریزید تا چای آویشن شما عطر و طعم آویشن رو داشته باشه. همینطور تهیه دمنوش آویشن کار سخت و پیچیده نیست. بعد از انجام چند مرحله ساده دمنوشی می توانید این چای رو میل کنید. ابتدا کمی آب رو جوش بیاورید، سپس در حدود 1 تا 4 گرم آویشن خشک رو در یک لیوان آب جوش بریزید. روی لیوان رو یک درپوش بگذارید و تقریباً 20 دقیقه زمان دهید تا آویشن دم بکشد. پس از این مدت دمنوشتان آماده است. کافی است آن را از یک صافی بگذرانید و با شیرین کننده دلخواهتان این چای رو میل کنید. اگه دوست داشته باشید میتونید ترکیبات دیگری نیز به این دمنوش اضافه کنید که هم طعمی بهتر و هم تأثیر بیشتری داشته باشد. مثلا افزودن کمی زعفران آن را شادی آور، تسکین دهنده درد خواهد کرد. همینطور از عوارض آویشن و موارد احتیاط مصرف این گیاه میتونیم به نکات زیر اشاره کنیم. مصرف آویشن در صورت استفاده کوتاه مدت به عنوان دارو احتمالاً بی‌خطره، اما ممکنه در برخی افراد واکنش‌های آلرژیک، سردگیجه و ناراحتی معده ایجاد کنه. عوارض دمنوش آویشن نیز به همین ترتیب خواهد بود. در خوردن آویشن نباید زیاده روی کنید چون باعث بروز آلبومین در ادرار میشه و همچنین استفاده بیمورد آن برای افرادی که حساسیت پوستی داره ممکنه باعث ایجاد التهاب پوستی کنه. آویشن میتونه تأثیر بد و بسیار منفی بر روی هورمون غده هیپوفیز که تیروئید رو تحریک میکنه بگذارد و در نتیجه باعث اختلال بر تیروئید میشه. اگه از داروهای ضد تیروئید استفاده میکنید از مصرف آویشن در کنار آن پرهیز کنید. بنابراین اگه میخواهید از اثر آویشن بهره مند شوید و هم از عوارض احتمالی آن آسیب نبینید، پیش از مصرف بهتره با پزشک مشورت کنید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.